یاری زیبایم خوب و رعنایم یک تمنایم عزیزم یاری زیبایم خوب و رعنایم یک تمنایم عزیزم السلام علیکم. سلام علیکم. جان رو بند نکنید. جای شما در کجا است؟ من در استانسیه ریگر می فرویم. انا همینجا کمتر هوای تازه گیرم. تا ریگر چه وقت است؟ بهترش بر طرب خانه رفته. در آنجا یکم قهوه نوشید. رفتیم. خوب مایلش. وای در این طرف است. من شما رو تا آنجا گسیل میکنم. تشکر اکرم. تشکر. دادر جان میبخشید لختکایتان چند پول؟ یکیش رو گیرم. اینش 10 سومونی، اینش باشد 20 سومونی اکرم. انا از شما. خب تشکر اکرم. السلام علیکم. مراد جان این شمایید. عزیزکی من، جان و جیگری من تو را گم کردم. من تو را گم کردم. چقدر سالها از میان گذشت. منتظری همین واخوری بودم. خدایا من گمان کردم که شما مرا تماما فراموش کردید. هیچگاه تو همیشه در دل من بودی. من همیشه در فکر تو هستم. 13 سال و 3 ماه و تمامی عمری جوانی. تنهایی کجا سفر داری؟ بدیها به قرطاق می روم. چی گپ شد؟ تینجیست؟ پسری امکم از دنیای فانی گذشته است. کدامش؟ سنگین بای. نخواد. یا توبه. خداوندی کریم رحمتش بگرداند، جایش جنت شود. سنگین بای. چی حادثه شد؟ کسل بود؟ نه، یک بار دلش. دل؟ بله. سنگین بای یک دلی بزرگ داشت. افسوس جوره جوانیم.
دختره همه که بستی ها؟ مراجعه زور است در کار شود یک سربوز را همین خیل برآورده می‌دهد جان دارم. مبارک شود اگر دختره همه که به ما میدادی و تو 10 برزگاه میدادم فهمیدی؟ اگر 100 برزگاه هم دیهی لایقی عزیزه نیستی خدا جان پیالت را ده چای ریزم مرحمت چای را تشکر خدا جان خدا جان عزیزه که من شما را حرمت می کند می خدا بشکر دختری نغز کوها بستی؟ بله بستم درست بستی؟ من میبردارم آها خب سرتی آفرین کنی شما چیکار کردید؟ برتا بنده بیا من میترسم انا خودت بگی درازش کن میافتم انا میخیر نقاطی با هوشیار شو هر دویشان بسیار موافقم همین تینج روشن شد خدا جان بیا چی شد؟ خدا جان وای عزیزه من باز نخلطد خدا جان آخر آنها جوانند بازی هر روزه شان همین راستی خیر آنها تینج باشند ما هم تینج همین طور نه خدا جان همین خیل خدا جان همین خیل تو میدونی چی؟ میدونی ما انا مو کوهی بلندی هر روز دور انا وای باور نمیکنی خی خدا عمرشون دراز کنه جیان یک نزدیما بیا سلام علیکم خدمت سلام علیکم چی خوردنی داری؟ همه چیز است اکا جون شوربا هست لگمن است گلوبسی هست آش هست مرغ هم هست دلتان چی میکشد؟ مرغ چی؟ مرغ گیریم؟ هر چیزی که خواهید مرغ بسیار هم خوب نوشابه چای آب نه نوشابه نمیخواهم دندانم درد میکند چای چی؟ اینطور باشد چای سیاه یا کبود؟ کبود خوب شده است تو مرا ببخش دندانت را تیلا نکردم همهش گذشت
حاجتی گپم نیست. به هر حال من تمامی طرح بدنت را میدانم. یگانه نقصی که داشتی همین دندانت. افسوس برای طبابت کردن دستم نرسید. شما مانده تو همان دندانی من. خوبتون نبرد شیری نکنم. حاضر دتا جانش می آید به شما هر خیل توفه ها می آرد. خوبتون نبرد بودی چه ها می آرد شیرینی ها می آرد. خوبتون نبرد جان نکنم. میشنوید اما دتا جانش آمد. من حاضر می آیم. من مستم و دیوانم. شیر بچه ها چه خیر؟ سلام امروز. سلام خواندن ها چی دار؟ کنی کی شعر میداند؟ من کنی خوان؟ من کلان میشوم قهرمان میشوم بر دیاری خودم پاسبان میشوم. شد آفرین. اینش از آن تو، اینش از آن تو، اینش از آنی بچه جانم. من مستم و دیوانم ما رو کی برد خانه. سلام جانکم. سلام. باز نفتید. تو به پیشرازی من برآمدی؟ بله. آفرین به تو همیشه زیبایی عزیزم. اما امروز باز هم زیباتر می نمایی. کمتر نوشید نمی شود مراد جان؟ کمتر غمی دل را برآوردیم عزیزم. او در درآمدگاه دیها در کنار دریای شخ کمی استراحت کردیم. خاله خال بی خواطیر در بالای سوزن نشستگی برین میگویند که دریای دیها خون طلب شده است. دریا طلبگار خونی من حالا جوان باید با زنی جوان زیبایم فرزندهایمان را کلان کنیم. انا این برای بچه هایمان. تشکر. همین که کار تمام شد من تو را حتما به شهر میبرم و دندان سیاحت را هیلایی میکنم عزیزم. همین شما مانده دو دندان سیاهی من. همین تر همین تر کنیستا. دل بچه‌ام خون همش از بی‌فرزندی. ای خدا جان به پیسرم یک فرزند عطا کن ای خدا. ای خدا. شما به کجا سفر دارید؟ اونا نمیگیری اکا یک بار خودت رو بین اکا جون. از قزاقستان به قرغانتپه آرد آوردیم. تجارت من و رفیقانم آرد و گندم است. گاه آرد میاریم گاه گندم رو آورده آرد میکنیم. همین خیلی زندگی. سلام علیکم اکا. سلام علیکم. اوینا نمیگیرین؟ نه. از کابل آوردم بهترین نوش است. آینه بسیار بوده است. به شما معقول؟ ماند مراد جان خیلی زیبا اما چند پول میسته؟ 20 سومون اکا جون. 20 سوم؟ چندان گران نبوده است. مرحمت گیر. سلامت باشید اکا جون. تشکر مراد جان. نمیارزه. تحفه زیبا نصیب کنه. تشکر. زیبنده شماست. شنیدم که به تجارت مشغول شده اید.
در دوشنبه چندین خانه ها دارید. دکان ها شده اید. راست؟ جوان بودم میگفتم که گور در سر کمپولی. حالا باشد میگویم که گور در سر سرپولی. ناشکری نکنید. نه، ناشکری نمی کنم. اما تا چندی که پول زیاد می شده است، غم دنیا هم می افزوده است. از شکر آدم به همه چیز می رسد مراد جان. بله. میدانی از هیچ چیز کم نیستم. شکرانه خدا، عائله، 2 دختر، پسر، خانه و در، حولی، ماشین، زر، همه چیز گویا هست. اما بخت ندارم. میخواهم که باز هم جوان باشم. باز هم تو را عروس کنم. گرفته به خانه هم بیارم. شنیدم که شوهر کردی. بله. از همان خویشی بدمستت چند فرزند داری؟ این خیلی نگوید. وی بدمست است، دیوانه است. پدری فرزندانی من است. میدانی که من رشک ندارم. اما به شوهرت حسد میبرم. من 1 پسر و 1 دختر دارم. کار خداوندی کریم با نگران. چرا به ما 1 فرزند نداد؟ تقدیرمان همین بوده است. مراد جان، شنیدم که نام دخترتان را عزیزه گذاشته اید. بله، میخواستم که تا آخر عمرم عزیزه دلم در کنارم باشه. من هم آرزو داشتم که نام پسرم را مراد گذارم. مراد جان. لیکن ترسیدم. شوهری بدمست تو رو میکشت. نه این خیلی نیست. آن کس خیلی آدمی نقص. خیر، تمامی مردها می نوشند، مگر شما نمی نوشیدید؟ من که خواب بس کردم. راست. جوان بودم، به همه چیز عقلم نمی رسید. دل و جگرم سوخت. حالا میبینی شربوته؟ نه یه ذرت را نشان میدهم. شربوته بگیر مراد جان، بگیر. گم کن آبت را. به من آب نه، به من فرزند در کار. آیسته مراد جان، همسایه ها چی میگویند؟ همسایه ها هر روز به من میگویند، به زوریاتی میگویند. خدا مهربان است مراد جان، ما را ناامید نمی کند. گریه نکن عزیزم. تو
میدانی من تو را بی نهایت دوست میدارم. امروز در خانه آقیل شربوته ابله میدونی به من چه ها گفت؟ میخواستم پارش کنم اما رفیقانم نمانده. گریه نکن، همش خوب میشود عزیزم. نمیرز آخی یعنی رز 4 تا استراحت کنه. تویش بله بناوبت است کنی. انا همینطور کنی. نوبت و مسخره این دیگرش رو گیر. دیگرش رو کنی. زیغ نشو تا آزی همش تمام شده از کو؟ چی خیل تمام شد؟ همین قدر میشیده؟ همین رو میشیده؟ ریختگیست. تمام شد. چرا بینوشه؟ تمام شد. آمدنی ما تمام کردید. زور شده. مراد زورش رو بیاره. جانم کرده گیزم. مراد بچه خوب. بله کنی من مستم و دیوانه، ما را کی برد خانه. انا میخیل. سلام اکی غیب الله. السلام علیکم. اوه اکی دولت چی خیل شما؟ میشود نست گشتیم. مراد بیرون برای التماس خلل نرسان. مرحمت بیرون برای التماس. مراد در جای شما. مراد اکی جون همش نقل. مراد من دیگر سپیرت ندارم. مراد از دهه مو کارش روزی دراز نوشیدن است. آخر گپ این که و اسپریت تکنیکی میزند جگرش جزیر میشود. آخر این جوانان نفهمند سلامتیشان رو. تستر سوزن زنید. حاضر انا این گپی دیگر در آرامی صدقه تو وجد آرامی حالی درنیش کمی بای آرامی میدونی تو چی کارا را میکنی حالی ها. شیر بچه خب نکرد برده باشش جمع. چش یاد نکرده باشه. این مراد جا باشده. مرادی همین تو از تعریف های شوهر دختر عمکت نماندیده؟ جورا جان اگر تو هم برای دختر عمکت یک تا همین خیل شوهر میافتی انا بد میدیدیم چه خیل تعریف میکردی. مراد جان تو در تشکیل های آدم ها مثل بوزیچه میدوی و خودت که تشکیل میکنی ها؟ شبوته اگر خداوند به مراد فرزند میداد 10 تا همین خیلی تشکیل میکرد. بچه ما هممو برادریم. بله درست. ما ندم این گپا رو. مرکه من مرکه شما چی در کار جنگ و جنجال. درست. گوش کن تو در دل چی کینه داری که اینقدر میچقی؟ اگر عزیزه به تو رسیدن میخواست میرسید وای رو انتخاب کرد. تو چی؟ اگر به من میرسید 10 تا فرزند میدید. فهمیدی؟ مانه تو چی گفتی؟ چی گفتی؟ مراد تو کبر نمیکنی. در کن
سرده مرا سرده نرا ایستا حیوان آرام روشن ایپتان سند مردد میکنم به فکرم شما خیلی خسته شدید. در پهلوی تو من خودم را خوشبخت‌ترین انسان حس میکنم. میخواستم که تا آخری عمرم این راه تمام نشود، اما افسوس. همه این کاری خدا. کار خداوند کریم را بین که اول ما را جدا کرد، بعد به تو فرزند داد، بعد به من فرزند داد. تقدیرمون همین بوده است. تقدیر لعنت به این تقدیر. آیسته میشنوند. سلام علیکم. سلام. شما نست؟ وای همین قطاره ما برگر کی میرسد؟ تقریبا 1-2 ساعت پس. تشکر. میبخشید خوش. اونجا چند دقیقه میستد؟ تقریبا 15 دقیقه. تشکر. خوش باشید. من تو را گسیل میکنم. نه من خودم، تشویش نکشید. وقتی که تو از خانه رفتی چند بار خواستم تو را ببینم. به باختر رفتم، گرد و اطراف خانه‌تان گشتم، اما افسوس مراد ما حاصل نشد. اگر شوهرم میدید چی؟ دید و از افتش کشفش بلند بود که ما را نشناخت. خیریته. عزیزم، تو مثل خون در بدن من روانی. اگر نگردی من میمیرم. شما شاعر شدید کو؟ من همیشه مجنون تو بودم. با یک پسر بچه شعری را برایت نوشته فرستاده بودم. یار زیبایم، خوب و رعنایم، یک تمنایم عزیزم. آیسته شما رو میشنوم. میبخشی من فراموش کردم که در کجا هستم. بعد جنجال در مرکه عاقل شما تیز همه چیز رو فراموش میکردگی شدید مراد جان. در یادتون هست؟ بعدی آن واقعه به یگان توی محرکه نمی رفتم. عزیز جانی خودم. چای تیار؟ اما تیار. کنیدی عزیزه جان اینجا بیا. این قدح برای سلامتی پسرمان. کمتر نوشید مراد جان. خودتون از کار نوشیدگی آمدید. بغیر از نوشیدن چیکار کنم؟ با پسرم بازی کنم؟ افسانه‌اش گویم؟ یا میسی تو با لختکا گپ زنم؟ چرا در این خانه هر روز شور و مغل؟ ها؟ های کلیم تو میمانی که همین مرادکم یک نفسی آزاد گیرد ها؟ من چیکار کردم خاله خال بیبی؟ با اون کس میگویم که کمتر نوشید ضرر دارد. از فایده دارد ضرر دارد گفتن چی فایده؟ برای تو شده مرادکم دیگر با یگان توی مرکه نمی رود. بیچاره چیزی گفته نمی تواند. خدا از همین تنهایتون بیزار شدم.
ای بسیار ننوش. ماند مادر، ماند عرق نوشم و مرم. چرا همه توی پسر میکنن؟ قرضشان را ادا میکنند و من نه. چی مگر من قادر نیستم که دسترخوان کشایم؟ یار و دوستانم را به خانه دعوت کنم؟ آرام شو، اینقدر خودت را عذاب نده. پدری رحمتیت 3 شب و 3 روز توی ختنه تو را داده است. تو از یگان کس قرضدار نیستی پسرم. من قرضدار؟ ای بی خودت پسرکم، عزیز خوشروی گفتم میگردی. آخر خوشرویه آب کشیده نمیخوری. جوابش ده. یک زنی دیگر میگیری فرزنددار میشوی. بچه یکم، آخر من هم میخواهم که تو فرزنددار شوی. شما مردن مرا میخواهید؟ نه استغفر الله گوی. من فقط میخواهم که تو خوشبخت شوی. میخواهم که تو فرزنددار شوی، عذاب نکشی، با یک سری قاق نمانی بچه جان. اماکی مراد با توی خدنه پسری اماکی شیربودتر روید. بسیار التماس کردن. نه، من به یگان توی معرکه نمیروم. آرام شو بچه جانم، آرام شو. آخر وی رفیقت می شود. رفتن در کار نغز نمی شود. یگان کس را دیدن نمیخواهم مادر. یاری زیبایم خوب و رعنایم یک تمنایم عزیزم یاری زیبایم اگر نرود شروع کرده مراد اچاق کرده میبریم. مراد یعنی در همین جاست کو؟ انا رفیقت خودش اومد. خیز بچه جانم، نغز نمی شود. خیز سلام بچه. خاله. سلامتی خوب همتی؟ سلام مراد. تینجی خوبی همه نغز؟ السلام علیکم. چی در معرکه مونستی؟ معرکه من به تو زیب نداره. بیا رفتیم. من به هیچ کجا نمیرم. نه بچه جانم، نغز نمی شود. رو بدیل نگید. رفتیم یک جایا. خود از دارشو پوشان. مانی دلم نمیگه. میرویم مراد جان. نمیروم. رفتیم مراد جان. خیر میبخشی. بچه دلم نمیکشه. رو بچه جان. خاله شما هم حتما بیایید. خاله جان حتما بیایید. دلم نمیکشه. ای مراد مثل کودک قهر میکنی. میرویم توی میرویم مراد جان. لیکن عرق نمی نوشم. کدام ایستگاه باشد ایستادیم؟ سلام علیکم. خوش آمدید. خیلی رحمت کرد. نازی سلامت باشید. شما نغز ساز؟ ناز باشی. نه تشکر. گوش کن جورا جان. همه ساعتی من قیمتشن. نمیدونم اکا جان، از همون آدمی میخریدگی پرسید چند پول. خیلی همین تخمیناً چند میارزد؟ تخمیناً خیلی بود اگیز 50-60 یورو نیست همونیه. اگر 50-60 باشه 100 تا بریز. 100 تا بریز. اینا 50-60 هستن. نه اکا جان نمیشود اکا جان. خواهش میکنم. سلامت باشید. خوش آمدید. دستگیر. نه. پس از این قدر سال شما مرا چگونه شناختید؟ همین که صدایت برآمد شناختم. خدایا توبه، هیچ باوریم نمی آید که از صدایم شناخته باشید. نه همین. اکا سلام علیکم. سلام.
می باشه او خواهی همین ساعت نمیخره. برادر نگاه کن، من ساعت دارم. اکا سروایرون شب سو گرفته بودم. جان لبای به همین برادر خدمت کن. آها فهمیدم. اکا جان مرحمت کنید، بیایید نزد من، بیایید. رحمت. سلامت باشی. ینگر رحمت. او شود. سلامت باشی. اما کی شو بودید؟ توبه. آفرین. سلامت باشی. برای سلامتی شما. اکا جان ساعت اکا جان میدونی چی؟ بیاید من با شما 50 گرم ریزم و شما 20 رو با من میدادید. چی گفتی؟ بریز. آها. بیاید یاردم دیم. مرحت. أنا گفتگی بریم. یک روز شربوته به دوشنبه به سراغ من آمد. نه خود. پسرش در قزاقستان تحصیل میکرده است. میخواست او را یافته از حالش خبر گیرم. راست؟ کدام وقتی که نروم به پسرش پول و میده چویده برده میدهند. مراد جان، شما دوستی حقیقی هستید. مرا میدانی کو کی نگیر نیست. میدانم. به هر حال جوره جوانی هم بود. خدا گیرد همان شربوته شما را. چرا؟ از دست جنجال های همان زندگی ما ویران شد. کی میدونه؟ ویرانکار بسیار بود. قدماتون شوم. خوش آمدید. خدا جان ها خوش آمدید. خوش آمدید. عروس جان خوش آمدید. به پای قدم شوید. کنی اکنون یک زنی زندگی دیده ای به دولت که روی جایگاهی عروس و داماد لیل زند و دو دید. همون کمپیر خدیجه کجا رفت؟ انا پای خور بیبی خودشون غیل میزنه. او خیلی این روی نبیره رو ندیده است؟ چخیل در جوگه نفخونه درون قیل میزند؟ همسایه جان کاری نقض نکردی، زبانت را نگاه داری نمی شود. دوگانه هم خفه شد. صدقت شم بلم یا بسم الله بلا تگیرم بلم یا صدقه کن بلم.
صدقه کن بالام جان. الهی برکه یابی بالام. خانت آباد شود بالام. خوشبخت باشی. ها رحمت بالام رحمت. انا همین نان رو گیرید و با من یک دعا دهید که فرزنددار شوم. وای با همین حسن و جمالت بالام فرزند نداری. بیا فالود میبینم بالام. فالود میبینم. وای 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 هنس چشمل کند معلوم بالام. خوشبخت نمیشی بالام. سبب بی فرزندی تا میبینم بالام. نه خداوند مهربان است خاله جان. فقط با من یک دعا دهید. دستک مسافت کن بالام. بالا تا گردم بالام. ای کنی دف شو از اینجا. رو گفتم از اینجا. های تو دیگر کار نداری ها؟ کار نداری؟ دف شو از اینجا. نمیبینی بالام. با شما چی شد آخه؟ چرا افزویتان بیجو؟ همهش عیبی تو. آخر که من از تو خلاص می شده باشم. او من چی گناه دارم؟ با سحر و جادو سری بچه مرا گرنگ کرده گشتی. چی گناه کردم میگویی؟ او یک بچه زایی نمی شود. آهسته خاله همسایه ها چی میگوین؟ همسایه ها همهشان میدانند فقط تو نمیدانی. خدایا که من از تو خلاص می شده باشم ها؟ توبه شرم نداشته با فیخ فیخ هم میکند ها؟ خیر شما به این گپ های زن های بددهان اهمیت ندهید. خیرت که او در خانه نبوده است. نمیدونم حالش چی میشد. مرادکم او را تیپه رفته است با ماشینش انگشت برد. لیکن شما این گپ ها رو به مراد نگویید. دل پسرکم هم خوند و گناه جان. نمیدونم چیکار کنم. عزیزه نمی نماید؟ در خانهش 2 روز باز نمی براید. خدا به وی همه چیز را داده است. فقط وقتی مادر شدن را نداده است. دوگانه جان نمی شود که آنها از دیدم یا صغیر خانه یگان دخترچه یا پسرچه رو گرفته کلان کنند آخر؟ نه دوگانه جان نه. آخر فرزندی کس فرزندی کس است. بسیار آدم رو میدونم که گرفته کلان کردند. خودی فرزند خودشون بری. نه دوگانه جان بهترش از این خانه برآمده رود. پسرم یگان علاجش رو مییابد. با مادری عزیزه گفتید؟ گفتم. خیر؟ میگوید که گل بر این دختری من در میانی راه نمیماند. بهترش که به دختر برید نشان دهید تبابت کنید. بیچاره پسرم 10 بار برد. 10 بار. لیکن این کلیم باشد نه جادوگر ماند و نه ملا. به فکرم از من پنهانی همه جا رو گشت. خدا خواهد یک روز نه یک روز فرزنددار می شود. نه دوگانه جان از افت و نمودش عزیز بی ذریات این انیق است. جدا شوند. اگر پسرم زنی دیگر گیرد انشالله صاحبی فرزند می شود. این طور که باشد زن دهید. عزیزه جادوگر همین خیل کرده است که پسرم از او دل کنده نمی تواند. از این جادوگر خلاصی نیست دوگانه جان. من جادوگر؟ من همه گپ هایتان رو شنیدم. بدبختی شما و پسرتون که از روی من باشد من رفتم. خوشبخت شوید. این رفتن دیه سر باشد تاقی بیاد. با کلین های حاضره گپ زده نمی شود. درست خطید دوگانه جان درست.
اوه کنی گرد جانور گرد این گرد او بچم بیا کمی اردم کن حاضر میارم حاضر بیا قامت از زنه بیا حاضر این گرد خیر کنی بیا بچه بیا اردم کن از توی برگشتم برای این جانور از وقت داره دو درزه خوشو بر کنم بیا نمیگردم بیا جانور بیا کش از پوشتش گذر تله کن کن انا یعنی را انا رفت انا کارم آسان این کنم گپی دیگر تشکر بابا جان یک دعا دید که فرزنددار شوم الهی پروردگار یک پسر بر کمال دید یک تا نه دو سه تا دید همه آل اولاد رو پروردگار همیشه نگهبان باشد الله اکبر هزار رحمت بابا جان شما تماما شهری شده رفتید. خالم خال بیبی در ده تنها هستند. همین قدر که خواهش کردم دوشنبه نآمدن. گفتند که در خانه پدرت عمرم گذشت. تابوتم را از همین جا میبرارند. بیچاره خالم تنها عذاب میکشند. دلت میسوزد؟ البته میسوزد. شما چند وقت گفتید؟ 13 سال و 3 ماه. من خالم مثلی مادر و دختر بودیم. هر چیزی که بود در بین ما نصیب و تقدیر بوده است. میدونید همین شما با من بیگانه نی. راستش را گویم کرینی نوشان آنقدر به قدرشان نمیرسه. آخر وای دختری عمکتون بود کو؟ دختری عمکو از بیگانه بدتر. چند بار گفتم از خانه زده پیش میکنم، لیکن به خاطر فرزندها این کارو نکردم. شمالی سردهی پشتم لجامی غصه در مشتم ایاهی را چهی جانم غمایی زندگی کشتم. من از مردم گریزانم، من آواره و سرسانم. ای وای خدای جان از عشقی خود پشیمانم. ایا دوستی عزیز بیا بردیدنم، بیا کی دشمنا همه خندیدنم. غمی دنیا همش سری کتفی منای، سفیدی های روز با چشمم کفنای.
علیکم بیبی. سلام یاردم در طور نیست؟ بیا یاردم. یاردم بی. او برکت. بیچاره خالم. خب چیکار کنیم دیگه، تقدیر همین. مادر شهر نمی آیم. من زیاد نزدشان بوده نمیتوانم. میفهمم. گاها بابا جان اینجا میروم شینت. خبر میگیرم. اینجا شینت. همین دیگه، مادر آنجا، من در سفر، کار، خدمت. چیکار کنم؟ میبخشید من یک دستانم رو شسته آیم. خدایا. ای خوناکت سوزد خال ببی. ای خوناکت سوزد. ای شرم نمی کنی؟ مخبرین دختر منه جادوگر گفته ها؟ مثل خودت جادوگر پسری مرا جادو کرده اید. ای پسرت از حسن و جمال عقل و تمیز دخترم جادو گشته است. هی حسن و جمال دختری تو به من چه لازمه؟ به من نبیره لازم، نبیره. نفهمی نبیره؟ پسرت به هنر باشد گناه دختر من چه؟ روه از نظرم دورتر شد. بیچاره دختر من در خانه شما خار شد. تمام روز همه کار خانه شما را میکند. باش چی میخواهی؟ از خودت هم بیزارم و از دخترت هم بیزار. خودش برآمده. ای بیوه تو خودت را زده پیش کردی. ای برای چی من دختری خودم را به خانه شما آوردم؟ کاش که نمی آوردم. دخترت همین بوده است. ای شرم نمی کنی همین خیلی گپای میزنی؟ ای دختری تو میدونی دختری تو بیزوریات فهمیدی؟ ای همین روز دخترم را شودی هم اگاه میزاید. هر دویتان برابر زاید. ای من تو بر این بیوه بیشو نیستم که از هر کس زاییدن گیرم. ای خدا بشکر من شو دارم. ای همان شوی تو باشد و نباشد چی ها؟ ای اگر یک شبکه شوهر من به نزد تو بیاید دیگر جوابش نمیدی. دف شو از اینجا. گم شو از نزدمه. دف شوه. تستر دف شو رویت رو نبینمه. شرمنده ای به حالا ایستو هم خودت هم پسرت به یک تار موی عزیزه من زور میشویده. وقت من زور عزیزه روزی می شود که هر دویتان به نزد عزیزه من می آیید، لیکن تا من زنده هستم عزیزه من دیگر پای قدمش را به این خانه شما نمی گذارد. السلام علیکم، خوش آمدید. و علیکم پسرم، آباد باشید. یکم فرمایش هست؟ نه پسرم، ما گفتیم همینجا کمی شینیم، ممکن؟ متاسفانه ممکن نیست. وقتی که شما در اینجا نشستید شما باید فرمایش کنید. افسوس. میبخشید. رفتیم نوشافرین جان. امک جان شما شینید به حضور شیشتن گیرید. با من حساب کنید. 73 سومون و 60 درم. اوه حاضر بقیه‌اش رو میارم. نه بقیه در کار. یکان خوراکی گر بیاد. سلامت باش. آها فهمیدم. نامت چیست؟ نوشافرین. نوشافرین. نامی عجایب. نوشافرین. برای خودت یک لختک بخر میلش؟ تشکر. انجام های من همین جایند. من حالا برمیگردم. فهمو. بابا جان. ها جانم. این عمک برای من پول داد. پول داد؟ برای چی؟ گفت که برای خودت یک لختک خر.
متولد شد توی کلام دادم قرض مردم رو گردم. من خبری دخترچه دار شدن شما را در باختر در خانه شاخرم شنیدم. شاد شدی خانم؟ البته شاد شدم. البته من همیشه حس میکردم که اگر شما یگان وقت دخترچه دار شدید البته نامی مرا با میگذارید. بله تو همیشه در یادم هست. بسیار آرزو داشتم که در توی مراجعان ساقی باشم. اکنون به مقصد رسیدم. کنی بیار. کنی؟ تستر مرحمت. مرحمت. می نوشیم. مرحمت. کنی ساقی؟ مرحمت. کنی مراد جان؟ رفتی میگیرم. میبرداریم. کنی ها. اوپا. مراد جان اولش دختر شد دویومش حتما پسر میشود. انشالله. خدا مهربان. میبرداریم. بگذار شیربوته یکم سخن گوید. مراد جان مبارک شود. میگویند که فرزند دوام عمر انسان است. فیلسوف شدی کو تسر گپ زن دستم در کرد. مانید بچه‌ها گپ زند. معرکه عاقل در یادت هست؟ آها در یادم هست. بیا مان کی کهنه را باد نده. تو خب کن. مراد آن روز تو را انجاندم اما کاری خوب کردم همین طور نه؟ اگر آن روز تو را نمیرنجاندم تو زنی دیگر نمیگرفتی و صاحب فرزند نمیشدی. میگیریم بچه ها. اگر نیتت این بود میگیریم. رفتیم. مراد و جیان چی میگذاریم؟ یا علاقه نامش تیار؟ نامش تیار. خیر چی نام کردنید؟ عزیزه جان. عزیزه؟ بله. مراد کاری خوب نکردی. زنت فهمد چی میگوید؟ وای همه قصه را میداند. میداند که عزیزه همیشه با من است. بگذار وای در آینده در سیمای دخترم در خانه هم گشت و گذار کند. انا عزیزه جانی من هم آمد. کنی جانی دادا کنی اینجا بیا. یعنی مرا آوردن. کنی از این طرف. مراد جان از این طرف. این از این امکش. یعنی مرا با من بعد از این من بیده 13 سال و 3 و یک عمری جوان. بیا رفتیم از این می نشینیم. حالا یک کمی دیگر وقت دارم. من یک سالی دراز حتی به گپ‌های مادرم گوش نکردم. خش‌هایی که دور بودند و از باختر برای من به خواستگاری آمده بودند به آنها جوابی رد دادم. تو منتظری من بودی؟ چی گویم؟ در دلم گفتم که کنی زنی نوش حامله می شده باشد یا نه. وقتی که فهمیدم که زنتان حامله شده است تربوزم از دستم افتاد. زیق شدی؟ نزدیک شویم رو میدانستم و نخرسندیم رو. بدتر به تقدیرم تن دادم. وقتی که تو را با باختر می بودم قریب دیوانه شدم. شبی توی عروسیتون تمام شب خواب نکردم. به خدا مراجعت کردم. به داد و فریاد می زدم که خداوندی بزرگوار من چه گناه کردم که تو مرا اینقدر عذاب میدی خدا جانم. عزیز جان این گناه من نبود.
مرحمت گذارید شینی خدا عزیزم جان لبای یک اصلاحی دیگر فرصت صحبت داریم بله اینقدر نمیخواهم که این راه تمام شود اما چی من میخوام با تو باز هم صحبت کنم راه هم تمام شوی دارد بینای بابات نمیبینه حال یک بازی میکنیم گوش کن انا این دو پول از تو این از من خوب میلش خیر تو بچه چی کار کرده است؟ کار کردم نمیدونم یک مرد بود یک مرد؟ پولم رو گرفت و 2 پول داد آنها دو تا پول داد؟ گفتم من دوز نه چی؟ ای کی تو؟ چیکار داری خلاوری؟ گیر دستا سر کنی گم شو از اینجا جان آروم شوید نوشافرین جان در اونجا چی گپ؟ هیچ چیز رو نفهمیدم اما که اولنگی پولم رو گرفتگی رو زد خدایا تمام اما کش پول را برگردان این را گرفته به جیبت گذار به هیچ کس نده میلش؟ نه گیر جانی من تشکر نمی ارزد خدایا مراد جان نوشافرین جان این دخترک را دیدم این اما که اولنگی بود ها پولم رو برگردان اکنون 3 پول شد بابا جان مگر این رو فراموش کرده می شود سلام بچه های عزیز بوداست نبوداست در زمان های قدیم یک جوان مرد بوداست با نامی مراد و معشوقه زیبایی داشته است با نامی عزیزه جان آنها خوش و خرسند میزیستند در آرزوی فرزندهای زیاد بودند و خداوند هم به آنها برکت داده است آنها هیچگاه در زندگیشان مناقشه نمی کردند یکدیگر را از حد زیاد احترام می کردند کنی رفته دخترهای نازنینی مرا صدا کن اینجا بیایند انا آنها دخترهای نازنینی من فاطمه و زهرا کنی اینجا بیاید خدایا سختیم وای حاضر حاضر آب میارم حاضر خدایا آب بیار آوردم آنا وقتی فرامدنی من هم شد خدایا وقت چنان تیز گذشت که حتی حس نکردم همه انجام های خود گرفتی همین که سوگواری خدا رحمتی سنگین بای پایان آمد حتما از مادرم خبر گیرید باور کن میرم بیا از این طرف رفتیم بیا گذر پیش دارم نیم تو پیش دارم گذر نه شما گذرید نورا جان سنگین بای خدا تقدیم من هم که از سفر بازگشتم حتما خانه سنگین بای فاتح خانی البته روید خرطاق بچه ها خرطاق کی می رود؟ نمی روید؟ خرطاق کی می رود؟ من می روم اکا من رهگیرا چند پول است؟ شما چند نفرید؟ یک نفر درست نمی آید چرا؟ خیر 40 سومون از این طرف 40 سومون از اون طرف 80 سومون تید می روم اکا
مرده من که با خوب. اتوبوس من میروم. به شما 100 سامان میدم. امان داخل من این با کس رو اتوبوس گرفته میروم گفتم خدایا با اتوبوس رفتم میگرفتم. مرحمت ینگه جون گذارید. اکا من همین پلیسگاه رو میدم و برمیگردم. الها برکه یابی. صحت و سلامت رفته برگشته بیای. احتیاط باشید. برای من عزیزترین انسان همین خانم است. با جان دل، با جان دل. مراد جان عزیزترین شخص برای شما فرزندانتان می باشند. گفتگی بر این. دختری کلانی من این سال دانشجو گشت. جیان نازی درستی سلامتی این سلام علیکم شما نازی درستید این جیانی من بشد نازی من هم رفتنیم و لیکن روکی رو ندارم اگر کانتر قرض میدادی برمیگردونم من در خانه پول دارم یک روز نه یک روز با میخوریم 50 سوم کفایه؟ تشکر زنده باشی البته برمیگردونم یک روز نه یک روز با میخوریم حالی این گل رو بین مسخره یک روز مهمانی بیا با دخترم شناس شد البته می آیم شاید که خواستگاری آیم و با هم خدا شویم. انا این را از نام من با عزیز جان دید. حساب کن که با این دستپانه جهاز دخترم را از تو گرفت. انا اکنون برایم تو بازدید خدا نگه داره. جانی خود جفا کردم چی بیهوده چی به حاصل من عشقم را صدا کردم های مردمی عاقل ندارم در جهان منزل کجا باشد مکانی من کدامین دل کدام ساحل آیا دوستی عزیز بیا بر دیدنم بیا کی دشمنا همه خندیدنم غمی دنیا همش سری کتفی منای سفیدی های روز با چشمم کف